سلام شما عزیزان، امیدوارم که حالتون عالی باشه و از هر کجای این کره خاکی دارید این ویدیو رو میبینید براتون آرزو بهترنا رو دارم. بازم با یک ویدیو دیگه در خدمت شما هستم. اینجا شهر کرمان و حمام تاریخی گنجعلی خان که یکی از جاذبه‌های گردشگری استان کرمان محسوب میشه و آدرسش هم روبروی میدان گردشگری و به اسم کاروانسرای گنجعلی خان هم اینجا شناخته شده. تاریخچه ساخت حمام حدوداً برمیگرده به 399 سال و ساخت این حمام هم حدوداً 30 سال زمان برده و یکی از جاذبه‌های گردشگری استان کرمان محسوب میشه. این حمام به واسطه اینکه معماری خاص و تزیینات بی‌نظیری که داره شهرت زیادی بین گردشگران داره و حدوداً تا 60 سال پیش از این حمام استفاده می شده و از 1347 شمسی این حمام تغییر کاربری داده و به موزه مردم شناسی تبدیل شده و در همون سال این حمام مرمت شده و این چیزی که میبینید به این چیزی که الان دارید میبینید تبدیل شده. متراژ این حمام به 1300 متر یکی از بزرگترین حمام‌های تاریخی جهان هم میشه گفت هست این حمام و یه نکته هم خدمت شما بگم. من سعی میکنم به عبارتی کلیدواژه‌های تاریخچه این حمام رو خدمت شما عرض کنم، چون اگر بخوام به صورت کامل خدمت شما عرض کنم به اندازه یک کتاب است تاریخ این حمام و در آخر بیش از این صحبت نمی کنم چون فکر می کنم اون چیزی که نیاز بود رو گفتم و طبق معمول و مثل همیشه براتون بهترنا رو آرزو می کنم و هر کجا که هستید شاد و سلامت باشید.